من حالا این دوربین رو قطع کنم یه چیزی بگم. چیزیه که اگر شما خودت بلد نباشی به شاگردت نمیتونی یاد بدی، به مشتریات هم نمیتونی یاد بدی. چون اگر درآمد نداری یعنی این که چرا این حرف رو زدم؟ در پی صحبتی که بابت این لباس زایکوزن بود. خوبه که هی تکرار بکنیم. یکی از دلایلی که من کلاس ها رو زنده در اختیارتون میذارم اینه که ناصر مقدم جو تکرار چیز بدی نیست از طرف مدرس. خب ما فراموشکاریم، خوبه که هی تکرار بکنیم. یکی از دلایلی که من کلاس ها رو زنده در اختیارتون میذارم اینه که شما خسته نشینن نگاه کردن. چون اگه یک کلاس رو در یک فرمت مشخصی شما هی نگاه کنین دیگه ذهنتون چیزی رو متوجه نمیشه. چون دقیقاً دارید یک محیط رو میبینید، یک کلمات تکراری در یک قالب مشخص دارید میشنوید، ذهنتون سر میشه طبق آموزش‌های فرماندهی مغز. همون رانندگیه که متوجه. آفرین. من میام هر دفعه شرایط رو تغییر میدم با جملات متفاوت، این رو هی تکرار میکنم. عین تربیت کردن خودتون روی فرزندانتون. بارها میشه که شماها میان چیکار میکنین؟ یک جمله رو حتی شده 50 بار به بچه‌تون میگین. نباید خسته بشین. هر بار باید لحنتون رو عوض بکنید. ولی اگه میخواید نتیجه بگیرید یک حرفی رو اگر فرزندتون یا شاگردتون که داره زیر دست شما کار میکنه رعایت نمیکنه، بهش نگو اینو بذار اینجا. اگه گفتی اب نداره، دفعه دوم اینجوری بهش نگو اینو بذار اینجا، یه جور دیگه بهش بگو به این دلیل اینو باید میذاشتی اینجا. دفعه بعد بهش بگو به چه دلیل باید اینو میذاشتی اینجا. یه بار با خنده بگو، یه بار با عصبانیت، یه بار پوکر فیس. بذار عادی نشه براش. عادی بشه دیگه نتیجه نمیگیری. من این قوانین رو در کلاس هم دارم رعایت میکنم. پس با این نگرش نگاه بکنید که خدای نکرده بعدا نگید آقای مقدم دوباره رفت تکراری حرف زد. خب باید اینها تکرار بشوند. ما یه چیزی داریم به اسم اخلاق حرفه‌ای. هر شغلی یک اخلاق حرفه‌ای داره که اگر بلد نباشی نمیتونی این رو در مورد مشتریات هم حتی رعایت بکنی. اخلاق حرفه‌ای بچه‌ها گوش کنید. در کلاس 7 من این موضوع رو کامل بازش میکنم که داریم فیلم برداری مجددش انجام میدیم. چیزیه که اگر شما خودت بلد نباشی به شاگردت نمیتونی یاد بدی، به مشتریات هم نمیتونی یاد بدی. چون مشتری از شما یک رفتار حرفه‌ای نمیبینه که بخواد در خور اون ریاکت به شما بده یا بیاد متقابلا با شما یک رفتار مشتری حرفه‌ای داشته باشه. به خاطر همین درآمدتون کاملا افت میکنه. این حرف منفی من رو مثبت بشنوید. خب شما اگر رفتار حرفه‌ای انجام بدی مشتری حرفه‌ای میگیری و پول حرفه‌ای در میاری. اگر درآمد نداری یعنی این که یکی از مشکلاتی که داری اینه که سنت‌های کار خودتو بلد نیستی. کوچه بازاریش میشه سنت، مدرن و آکادمیکش و در حد با کلاسش که ورکشاپ و همایش میذارن. شما میری توی سالن‌های بزرگ خیلی مجلل، مدرس میاد با کت و شلوار، گوینده میاد، شما هم کلی شهریه میدی، بعد کلی هم تیزر پخش میشه، خیلی هم میدونی یه قالب جذابی داره برات، یعنی یه جوری جوگیرت میکنن که بشینی گوش بدی. میری پول میدی که رفتار حرفه‌ای رو بهت بگن. در واقع من بازاری دارم اینو اینجا دارم بهت میگم. حالا ببخشید اگه اون سن و اون آمفی‌تئاتر الان در اختیارتون نیست، ولی الان حرف رو بگیر. شما اگر رفتار حرفه‌ای تو به مشتری نشون بدی، مشتری یا میذاره میره
میگه اینجا در خور من نیست. برعکس بگم، میگه من در خور اینجا نیستم. خودش میفهمه، میره وقتی در خور شما بود برمیگرده، یا میره آدم هایی که در خور شما هستند معرفی میکنه به شما. یه دوست با کلاسی، یه مشتری با کلاسی دید، میگه ببین تو باید بری اینجا خرید کنی. این اتفاق برای همتون افتاده، برای منم افتاده. سلام خانم اصفهانی، سلام، بفرمایید، خواهش میکنم، خوش اومدید. برندها اینجوری برند میشن. همیشه گفتم سعی کنید مشتریاتون رو کم کنید، کیفیت رو ببرید بالا که درآمد و سود خالصتون بره بالا. پولی که هم مشتری میگیری مهم نیست، چیزی که میمونه مهمه. در کلاس 7 کسب و کار رو به یک آبکش تعریف کردم، تشبیهش کردم. آبکشی که هرچی آب میریزی توش نمیمونه. حالا چونه چرا و اون زیر و بمش رو اونجا گفتم که چطوری حالا ما باید بیایم سوراخه این آبکش رو ببندیم که آب بیشتر بمونه، یعنی حاصل کار خوراک کلاغ و اینا نشه، این میوه رو بقیه نخورن، ما سالم بچینیم، جعبه کنیم، بفروشیم، ازش درآمد کسب کنیم. چرا این حرف رو زدم؟ در پی صحبتی که بابت این لباس زاک‌پوزن بود که نگاه کردید گفتید که آقا من رفتم یه جای دیگه کلاس فنردوزی رو یه جور دیگه به من گفته بودن، ولی این استحکامش بیشتره. در نهایت هم اون فنردوزی درسته، هم این فنردوزی درسته و 50 روش دیگه فنردوزی داریم ما واسه این دامن و 1050 روش دیگه میتونی به وجود بیاری چون محدودیت نداره. این روش ها چجوری به وجود میان؟ بر حسب متغیرها. یکی از متغیرها مورد مصرف لباس بود. رفتی این آموزش رو دیدی، آخرش جمله گفتی وای از این عمری که رفت. خب چقدر وقتمون رو گذاشتیم و دریغ از این که الان بازم وقتتو گذاشتی براش. درست شد؟ ببین حواست باید باشه. رفتارهای غلط کاسبی مثل تیک عصبی میمونن، متوجه تکرارش نمیشی. دقیقاً لایو پیروز که جلوگیری از یخزدگی بود که یه نفر شما رو نیشگون بگیره که از این حالت بیای بیرون. این تکنیک برای شما بار مالی نداره، باید توانایی انجام این کار رو داشته باشی که اولویت بندی بکنی مهارت هایی که باید یاد بگیری یا مهارت هایی که داری و باید استفاده کنی. من خیلی مهارت ها دارم ولی خیلی جاها ازشون استفاده نمی کنم، میذارم تو اولویتم. به طور مثال من تولید کننده شاید توان این رو دارم که مثلا من سابقه شو دارم و نه فقط برند خودم، واسه برند هایی که کار میکردم. به آقای کسایی گفتم که تاجر بزرگی بود، 0 تا 100 متریالش رو خودش از چین وارد میکرد، مونوپول، به صورتی که کسی نتونه باش رقابت بکنه. گفتم باریکلا، از دکمه و زیپ گرفته تا پارچه و خرج کار مال خودته، ولی اولویتت نیست هر کاری بکنی. که این حرف رو بهش زدم وقتی که داشت مدلی رو ایجاد میکرد که چش بازار رو دراره. گفت مدلی رو میخوام که 4 تا یقه داشته باشه، حدود 80 خورده دکمه روش بود، 2 مدل آستین روش بود، جلوش کلن چیز حدود 30-35 تا تیکه بود، پشتش همینطور. این کار رو وقتی ما برش زدیم همش تیکه های انقدی بود، یه وجب. خب و این یه مدل تبدیل به 3 مدل میشد چون یقه ها جدا میشد، آستینا جدا میشد. ببین مهارت اجراش رو اون هم مهارت تولیدش رو داشت و من هم مهارت الگوسازی و نمونه گیریش رو داشتم، میتونستم خودم الگو در بیارم خودم بدوزم، ولی آقا صلاح نبود. یه دونه کارش درود بر شما. من میگم الان شما رفتی کلاس این مدل زاک‌پوزن یا مصداق این رو یاد گرفتی، ولی
بازار تقاضاشو داری؟ آها، اون موقع یه دونه مشتری آفرین. داشتم که در کلاس 7 توضیح میدم بچه، اینا همه موارد درآمدیه. ولی همون یه دونه 1000 تو الگو هم یاد بگیرید که الان دیگه فکر کنم هر چی تو الگو بوده که اصلا شما هیچ جا ندیدی رو الان یاد گرفتی. خب که چی؟ نه واقعا جلو آینه به خودت بگو من با این مقدار مهارت الان به کجا رسیدم؟ این همه یاد گرفتم. خب که چی؟ این خب که چی رو بچسبون جلو آینه، هر موقع دیدی بخون، به خودت نگاه کن. خب چی شد؟ گیریم آقا شما 10 سال رفتی باشگاه، انقدرم شد بازود، انقدرم شد سرشونت. خب که چی؟ چی کار کردی باش؟ چه کار مفیدی بردی جلو؟ پوز دادی. شاید یه نفر هدفش پوز دادن باشه، چیز بدی نیستا. منتها اگه هدفت پوز دادنه، یه نفر میره گوشی 180 میلیون تومانی میخره به پول الان که فقط اینجوری کنه تو خیابون راه بره. خیلی هم خوبه، خنده نداره، آقا هدف زندگیش اینه. ولی وقتی به من میگم برو 180 تومن پول گوشی بده، میگم خب که چی؟ کاربریش برای من چیه؟ و اونجاست که من میرم، زمانی که آیفون 11 پرو تازه اومده بود، یه هفته بود اومده بود تو بازار، من خریدم. اون موقع خریدم 24 میلیون خورده ای. 2 هفته بعد فروختم، یه نوت 10 سامسونگ خریدم. گفتن آقا چرا این کارو کردی؟ هر کسی اون گوشی دستش نبود. گفتم برای من گوشی میز کارمه، هدف دارم از خریدن گوشی. تو باید هدف داشته باشی از مهارتی که یاد میگیری و هدف و برنامه‌ریزی داشته باشی از مهارتی که داری خرج میکنی. خیلی ریز رفتاره بچه‌ها، هر کسی از پسش بر نمیاد. فقط کسی از پسش بر میاد که تمرکز داشته باشه. حاشیاتون رو بریزید دور. رول بیزینستون، رول مدتون مردونه باشه. نه اینکه جنسیت رو نمیگم ها، فارغ از جنسیت دارم میگم، دارم در مورد خلق و خوی اون قسمت خوب مردانه صحبت میکنم. افکارشون. آره، آقایون چیزای منفی دارن باید درست کنن، خانومون چیزای منفی دارن باید درست بکنن. چیزای مثبت خانومانتون رو نگه دارید، چیزای منفی خانومانه رو با چیزای خوب مردها عوض کنید. دونه دونه جابجا بکنید، پازل کامل بکنید که کاسبیتون بار بده. دونه دونه اینا رو تو لایف گفتم چیا هستن. کاسبی که احساسی تصمیم بگیره، هیجانی تصمیم بگیره، یهو بلند شه بگه من الان این کارو میکنم. آقا تو 1 دقیقه پیش تصمیم گرفتی، الان چی رو داری انجام میدی؟ تو 1 دقیقه هنوز نرسیدی بررسی بکنی. حتی یه مشاوره هم نتونستی بگیری، با خودت هم نتونستی حتی مشاوره بکنی. پس احتمال ریسکت خیلی بالاست. اینا نیاز به چی داره؟ اینه که شما احساساتتون رو کنترل کنید، با کارتون مادرانه برخورد نکنید لطفاً. با کسب و کارتون پدرانه برخورد کنید. یه جاهایی نباید بگه آخی بچم، آخی کسب و کارم. میگه کسب و کارم که کسب و کارم به درک مهم نیست برام، میکوبمش، لهش میکنم، تغییرش میدم. دلسوزی جایی نداره. دلت قابلمه نسوز باشه. اما بعد تازه این به بار میشینه. حالا هی بیا سوال فنی بپرس. چیزی در این مورد؟ مواظب تیک عصبی کسب و کارتون باشید بچه. یه مثال میزنی؟ الان زدم براتون. گفتم ایشون گفتن من این زاگپوزن رو رفتم یاد گرفتم. 3
و شب و عروس ما رو طول دادن. 3 سال خورده ای وقت گذاشته. الان این فنردوزی رو دیده، میگه این فنردوزی بهتره. در مجموع هیچ کدوم از این فنردوزی ها به دردش نخورده. استفاده کردی؟ نه. این یعنی یک اشتباهی که هی داره و داره واسش وقت میذاره دوباره. این مثالش بود. استاد لازم دارم از این چارچوبی که برام تو این دوره ها بله شما بیام بیرون، مجبورم وقت بذارم که بتونم خودمو از این چارچوبه بکشم. سریع باش، وقت بذار برای خودت، وقت مشخص کن. بگو من طی این بازه زمانی باید به این هدف برسم. یکی از مشکلاتتون اینه که شماها واسه خودتون معیار مالی ماهانه ندارید. کاری که من تو لایو پریروز کردم به شما معیار مالی دادم، اومدم یه رأسی رو دادم، گفتم آقا اینو باید داشته باشی. تو همه جای زندگیمون همینه، مگه غیر از اینه؟ شما مگه رانندگی میکنی نمیزنه آقا شما حد اکثر سرعتتون جاده انقدره؟ حداقل تو جاده نمیزنن، ولی تو جامعه تعریف شده است آقا شما تو لاین 3 اتوبان نمیتونی با 20 تا سرعت بری. پس یه حداقل داریم، یه حد اکثر داریم. در کسب و کارت هم همینه. منتها اینجا رو دارم میگم خانومانه ها، حتی آقایون هم اینو دارن ها. فکر نکن آقایون مثلا نیمه احساسیشون کاملا درست داره کار میکنه. نه، خیلی از کاسبه آقا هم هستن که نیمه احساسیشون گند زده به کسب و کارشون رفته. باید واسه خودتون یه معیار، یه حداقل، یه حد اکثری بذارید، بگید آقا من اینقدر باید در ماه پول در بیارم. چجوری اینو میسنجی؟ بر حسب مهارتت و ریز رفتارهایی که انجام میدی و چیزی که از خودت انتظار داری و نیاز مالی که داری. حالا میگه آقا من الان 30 میلیون نیاز مالی دارم، یعنی انتظار دارم و نیاز دارم، ولی مهارتم در این حد نیست. میای چیکار میکنی؟ یه پروسه زمانی خیلی کوتاه و معین شده، توقعاتتو میاری پایین، هزینه‌هاتو مدیریت میکنی، هزینه‌هاتو مینویسی، اولویت بندی میکنی طبق دفتر روزانه‌ای که داری، یه حساب کتاباتو مینویسی. نه اون حسابداری زمان یه چیزی هست، حسابداری مالی روزانته. خب برج تو کم میکنی. برج چیه؟ خرج و برج. خرج موارد لازمه روزمره، برج اضافه هاست. برج تو کم میکنی، هزینه هات بیاد پایین، فعلا توقعت بیار پایین، چون مهارتت به اندازه 30 میلیون درآمد ماهانه نیست. وقتی اینو یه توازنی بهش میدی به یک آرامش درونی میرسی. کاسبی که آرامش درونی نداشته باشه، نتونه مدیتیشن کنه، نتونه مراقبه بکنه، نتونه نفس عمیق بکشه، تصمیمات عجولانه میگیره. و اون موقع چی میشه؟ بچه گوشی که اون موقع چی میشه؟ شما 10 تا کار درست میکنی، یه کار اشتباه میکنی، 10 تا رو میشوره میبره. آها، اینجاست که حالا منتقدین میگن آقای مقدم فقط ایراداتو میگه. به خاطر اینه که ایرادات زورشون 10 برابر کارهای درسته. اتفاقا اونی که ایراداتو پیدا میکنه وگرنه تمام آدم هایی که ورشکست شدن 10 سال لویدن تو 1 ماه به باد دادن. حالا اشتباه چقدر زورش بیشتره؟ تصمیم با شما. آدم هزاران کیلومتر رانندگی میکنه یه بار تصادف. آفرین بچه‌ها، بالا منبر دیگه کافیه. اگه نیاز دارید بگم، چون بعدم ویدیوش میره صدای بقیه در میاد. آقای مقدم دوباره شروع کرد به جای الگو حرف زدن. چیزی مد نظرتون هست؟ سوال مشخصی دارید بگید، سریع جمعش بکنم بحثو. اگه نه که برم سراغ یه تنفس 3-4 دقیقه‌ای بدیم، بریم سراغ الگو. تنفس ندیم؟ بریم سراغ کار. خب کی رو قرار اندازه بگیریم؟ من حاضرم، ولی از اونجایی که صح. ماشینمون خراب شد هیچی ندارم وسایل. یکی سی اندازه یکی اشکال ولی نداره. مشکل زیاد داره. آها، نکته اینجاست.
گفتی الان چیکار کنم؟ یکی رو اندازه گیری کنم که اشکال اندامی داشته باشه. ایراد اندامی، یه شکلی باشه سینه‌اش برجسته. همه کار توی شکل بدنش یه خود متغیرهای زیادتر باشه. ما اندامی نداریم که این چالش رو نداشته باشه. همه اندام ها این چالش رو داره. برخلاف اون که مثل همیشه گفتم، همه فکر میکنم واسه خانم‌های چاق لباس دوختن سخت است، برعکس. روی بدن خانم‌های لاغر، آقایون لاغر هر لباسی نمیشینه. اتفاقا خانم‌های توپل بیشتر لباس رو تنشون میشینه. خواستم برای من انگشتی بگیریم ولی یه نفر رو انتخاب بکنید، خودتون میدونی. تصمیم با خودتون. من نباید انتخاب کنم. خواهر من نباید انتخاب کنم. اجبار میشه. خودتون باید انتخاب بکنی. و با اجازه خودتون طبق معمول من همه هنرجوها رو اجازه میگیرم. خانوما دقت کنید. خانوما دقت کنید. خانوما دقت کنید. خانوما دقت کنید. مثل همیشه اجازه میگیرم چون این فیلم میره تو بخش کلاسی. درست شد؟ کسی که رضایت داره بیاد جلوی دوربین. لباس اندازه گیریتون هم باید کامل باشه، آستین بلند، یقه گرد بسته، شال هم دور سرتون گره میزنی. اگه شال رو نمیندازین چون قشنگ انگار آماده گردگیری. آره. اوکی. در حفظ و نگهداری فلش ها کوشا باشید. حالا آستین کوتاه هم شد اب نداره، من به خاطر خودتون گفتم. من حلقه یا خوردم کسی میخوام درست بدم. والا به خدا یه چیزایی ما دیدیم شما نیست اینجا ببینیم من چه پیامایی دریافت میکنم. لایف هایی که ذخیره نشده رو هیچ کارش نمیتونم بکنم بچه‌ها، نمیتونم ارسالش کنم. نمیتونم. حمایت نمیکنید. الان لایف های من شده مثل چی؟ مثل مجسمه سازی کنار ساحل. یه چیزی هست، سبکی هست توی هنر که هنرهای غیر ماندگاره. اصلا فلسفهش تو اینه. آره، جوری درست میکنن که نمونه. همون لحظه نگاه میکنی لذت میبری تموم میشه. لایوهای من الان اینجوری شده. همون لحظه بودی نگاه کردی استفاده کردی بردی، نبودی تموم شد رفت. حقیقت ارسال میکنم امتیاز منفی میگیرم. من حالا این دوربین رو قطع کنم یه چیزی بگم. چرا یه دلال الگو فروش به اسم خانم فلان باید 1500 نفر روی لایوش باشن که 90% لایوش تبلیغات کلاسشه؟ توی اطلاعاتش برمیگرده میگه بیاید بهتون بگم چجوری از خیاطی به درآمد برسید. بعد خیلی جالب بود برام ببینم چی میخواد بگه. خودم تو لایو شرکت کردم. گفت این کلاس همو شرکت کن، این کلاس همو شرکت کن، این کلاس همو شرکت کن به درآمد میرسی. 1500 600 نفرم نمیرفتن بیرونن لایوش. نشسته بودن ببینن این چی میگه. دیگه خودتون میدونید من دارم کارم انجام میدم. دیگه هر کی یه ساعتی آزاده دیگه کاریش نمیشه.